اگر که خداوند آزمایشت کرد گو خدایا استقامت نصیب بفرما، صبر نصیب بفرما، خدایا خاتمه به خیری تو این مصیبت نصیب بفرما، خدایا توفیقم بده تو کاری و رفتاری و برخوردی و حرفی که شایسته یک بندی که ربشو شناخته دچار یک برخورد نادرست، حرف نادرست بشم، خدایا کمکم کن که برخوردم تو برخورد با مصیبت برخورد صحیحی باشد. ولنبلونکم بشیء، پس آزمایش از جانب خداست. حالا که خدا خواسته ما را آزمایش بکنه، از خود خداوند یه چیز دیگه بطلبیم. گفته اون قدرتی که میتونید این سختی ها رو تحمل بکنید اسمش صبره، از من بطلبید صبر بر طاعت خدا، صبر از معصیت خدا و صبر بر ابتلاء خداوندی. از صبر بر آزمایش 3 تا صبره و صبرم وقتی از خدا میطلبید صبر جمیل بطلبید. فاصبر صبرا جمیلا. صبر جمیل چیه؟ توبه نصوح داریم و صبر جمیل داریم. صبر جمیل که خداوند تأکید میکنه فاصبر صبرا جمیلا. صبر جمیل به صبری میگن صبر زیبا که فقط با الله درد دل بکنید، نه اینکه شکایت الله پیش خلق خدا بکنید. با الله هر کسی آمد خونمون سفره دلمون رو باز میکنیم. دیواری کوتاه‌تر از دیوار ما نبود. میگه هم شکر خدا و خدا الحمدلله. ولی مریضی پشت مریضی، بیماری پشت بیماری. نمیدونم این همسایه ما نه یک رکعت نماز هم نمیکنه، هر روزم بچه هاش مستن، روز به روز کلوفتر میشه، سالمتر میشه. ما که همیشه تو مسجد و نماز میخونیم. اون یه بحث دیگه است، استدراج بهش میگن. سنستدرجهم من حیث لا یعلمون و املی لهم ان کیدی متین. عجله برای خودکشی نکن. با مشکلی که تو زندگی میاد عجله برای خودکشی نکن. خداوند یک تعبیر زیبایی داره، لا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما. خدا به شما رحیمه. شاید اون ساعت صفری که تو میخواد خودکشی بکنی، خداوند مشکل تو میخواد صبرتو نگاه بکنه تا امیدت از بندگان خدا قطع بشه. فقط امیدت به خدا باشه. همون لحظه میخواد فرجی بیاد، حالا تو خودکشی کرد تموم شد. این انا لله و انا الیه راجعون سرمایه امشب چنین مشکلات و بنبستایی رو باز میکنه. همون لحظه‌ای که فکر میکنید به بنبست رسیدید، فقط تنها راه خودکشیه، حلق آویز کردن یا سم خوردنه. خداوند چه تعبیر زیبایی داره، دیگه لا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما. با مشکلات خودتون رو نکشید، با سختی بلا فاصله دست به خودکشی نزنید. خداوند به شما رحیمه. ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. خوب دقت بکنید، 5 تا رو گفت. بعد از این 5 تا میگه و بشر الصابرین. سبحان الله، 5 تا سختی و مشکل و آزمایش رو پیش کرد، بعد میگه بشر. خب شما همه سختی برای من میفرستید، آزمایش برای من میفرستید، بعد میگه بشارت به تو اگر صبر کنید. سبحان الله. پس این امتحانی که خداوند میکنه با این سختی هایی که نام برد، بعدش بشارته. بشارت برای خوشحالی میدن یا برای ناراحتی؟ بعدش بشارته. و بشر، این قرآن باز کنید، و بشر الصابرین، یعنی با صبر همه چی درست میشه. حالا پاداش صبر چیه؟ انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. یکی از افراد منحصر به فردی که خداوند میگه به غیر حساب،
بهش اجر و پاداش میدم صابرینن. اینا افراد معدودی هستند که خداوند چه اونها رو به غیر حساب پاداش میده. اونا صابرینن، صابرین واقعی، کسانی که دارای صبر جمیلن. انما یوفی الصابرون اجرهم به غیر حساب. حالا تصورش بکنید به غیر حساب چقدر. خدا داره میگه